سلام، میدونستی که میتونی داروهاتو مجانی بیاید داروخونه بگیری؟ اگر تو استرالیا زندگی میکنی و کانسشن کارت داری یا پنشن کارت بنزه 277.20 دلار استرالیا خرج کنی برای داروهات، بقیه داروهات مجانی میشه. حالا اگه کانسشن نداری ولی دارو زیاد استفاده میکنی، اگه 1694 دلار استرالیا خرج کنی بقیه سال داروهات مجانی میشه. حالا بعضیا میگن که من بیشتر از این خرج کردم ولی چرا سیفتی نت نگرفتم؟ خب عزیز دلم، داری اشتباه میکنی. چرا؟ چون شما باید داروهاتون رو از یه داروخونه بگیری. اگه از یه داروخونه بگیری خود سیستم اتوماتیکلی میاد به شما سیفتی نت رو میده. خب ولی اگه داروخونه مختلف میگیری باید یه دونه از این کارت ها رو که نوشته مدیکر پی بی اس از یه داروخونه تهیه کنی و تمام داروخونه مختلف که میگیری قیمتا رو اینجا بچسبونی. بعد که حساب کردی دیدی آره اون مقداری که باید خرج می‌کردی خرج کردی، میبری اینو پیش یه داروخونه، حالا هر داروخونه‌ای که بود، میگی آقا من اینقدر حساب کردم. اونا میاد برات کارت سیفتی نت رو میدن که بتونی داروهاتو از هر داروخونه‌ای مجانی بگیری. همین. بای.